چطور ارزهای دیجیتال خودمون رو با کمترین کارمزد ممکن بین صرافی‌های ارز دیجیتال و همینجور کیف پول‌ها انتقال بدیم. سلام به همراهان دوست داشتنی، وقت همگی بخیر. من امید فدوی هستم و تو این ویدیو قرار هستش که نحوه انتقال ارزهای دیجیتالی مثل تتر با کمترین کارمزد رو بهتون آموزش بدم. اگر تا الان از ارزهای مثل تتر استفاده کرده باشین، این موضوع رو خیلی خوب میدونین که روی شبکه‌های مختلفی مثل اتریوم، سولونا، ترون، بایننس اسمارت چین و کلی شبکه دیگه ارز تتر قرار گرفته. برای سایر توکن ها هم این موضوع صدق میکنه. حالا اگر ما بخوایم ارز دیجیتال خودمون رو مخصوصا اگر تتر باشه با کمترین کارمزد ممکن انتقال بدیم، لازم هستش که از شبکه‌ای برای این موضوع استفاده بکنیم که کارمزدش تو بین شبکه‌های مختلف کمترین میزان ممکن هستش. برای ارز تتر چند سال پیش شبکه اتریوم شبکه خیلی بهینه و خوبی بود. ما در حد چند سنت میتونستیم ارز تتر خودمون رو انتقال بدیم، ولی انقدر استفاده از این شبکه زیاد شد که عملا کارمزد انتقال اون الان به چند دلار رسیده و برای خیلی از شماها به صرفه نیستش که با اون ارز تتر خودتون رو انتقال بدید. بعد از اون شبکه ترون جایگزین شد، محبوبیت زیادی پیدا کردش، ولی دقیقاً به خاطر همین موضوع استفاده از شبکه ترون هم بالا رفتش و به خاطر اینکه مکانیزم‌های لازم توی این شبکه پیش بینی نشده بود، الانی که من دارم این ویدیو رو براتون ضبط میکنم و ماه می سال 2025 هستش، اگر شما بخواید ارز تتر خودتون رو بر بستر شبکه ترون یا همون TRX انتقال بدین، لازمه که چند دلار کارمزد پرداخت بکنید که اصلا به صرفه نیستش. حالا برای این موضوع اگر شما وارد کیف پول خودتون بشین، ارز USDT یا همون تتر رو سرچ بکنید، متوجه میشین که بر بستر شبکه‌های مختلفی داره پشتیبانی میشه. بیشترین استفاده‌ای که در حال حاضر ارز تتر داره، صرافی‌های مختلف هم ازش پشتیبانی میکنن. این چند موردی هستش که بهتون میگم حتما از این شبکه‌ها در حال حاضر استفاده بکنید، چرا که کارمزد اون به نسبت شبکه اتریوم و شبکه ترون خیلی کمتر هستش. در وهله اول بهتون پیشنهاد میکنم از شبکه بایننس اسمارت چین یا همون BEP20 استفاده بکنید. چرا؟ چون اگر شما در حال حاضر بخواید از این شبکه استفاده داشته باشین، هم داخل کیف پول هم برای انتقال از صرافی، تو بیشتر مواقع کارمزدتون صفر هست، یعنی هیچ کارمزدی پرداخت نمی‌کنید. این سیاستی هستش که در حال حاضر شبکه بایننس اسمارت چین برای ارز تتر و یه سری از استیبل کوین ها مثل USDC پیش گرفته. حالا برای اینکه از این قابلیت ویژه‌ای که در حال حاضر روی شبکه بایننس اسمارت چین هست استفاده بکنی، فقط کافیه که مقداری ارز BNB روی شبکه BEP20 یا همون بایننس اسمارت چین داخل کیف پول سیفول خودتون نگهداری بکنید. پیشنهادم میکنم برای این موضوع از کیف پول سیفول استفاده بکنید، چرا که هم رابط کاربری اون به نسبت کیف پول‌های دیگه خیلی بهتر هست، امنیت بالاتری داره، از طرف ارزهای بیشتری هم پشتیبانی میکنه، مثل خیلی از کیف پول‌های دیگه مثل تراس والت، اگزادوس یا کلی کیف پول دیگه باگ‌های زیادی هم نداره که شماها رو دچار سردرگمی و نگرانی بکنه. مقداری ارز BNB در حد نیم دلار تا $1 کفایت میکنه که شما داخل کیف پول خودتون بریزین که از این امکان ویژه توی شبکه بایننس اسمارت چین بتونین بهره مند بشین. حالا برای اینکه این موضوع رو متوجه بشین، من یه تراکنش هم به شکل تستی اینجا میخوام براتون انجام بدم. برای این موضوع من وارد اکانت صرافی خودم میشم. توی صرافی البنک ارز USDT یا همون تتر رو سرچ میکنم. اینجا ببینید که ارز تتر رو برای من میاره، گزینه دیپازیت رو میزنم، شبکه رو بایننس اسمارت چین یا همون BEP20 انتخاب میکنم، کپی آدرس رو میزنم، میام داخل کیف پول، دکمه سند رو کلیک میکنم، پیست، یه مقدار ارز تتر میخوام انتقال بدم، فرضاً $100. اگر دکمه نیکس رو بزنم، توی صفحه‌ای که الان برای من میاره به هم نمایش میده که کارمزد این انتقال صفر هستش. همونجور که توی این تصویر هم مشخص هستش، توی بخش نتورک فی برای ما نوشته که در حال حاضر کارمزد انتقال روی شبکه بایننس اسمارت چین صفر هست و شما با انجام این تراکنش هیچ کارمزدی پرداخت نمی‌کنین. در واقع ارز BNB که داخل کیف پولتون ریختین محفوظ میمونه و هیچ مقداری برای این تراکنش ازش کسر نمیشه. پس پیشنهاد میکنم که از این امکان ویژه توی شبکه بایننس اسمارت چین حتما استفاده بکنید. این موضوعی که بهتون گفتم
در ارتباط با برداشت ارز تتر از صرافی ها هم در حال حاضر ست میکنه. بیشتر صرافی ها مثل همین صرافی البنک زمانی که شما وارد گزینه ویدرا بشین، روی گزینه آن چین بزنین، شبکه رو روی بایننس اسمارت چین قرار بدین، کارمزد انتقالتون رو 0 قرار میده که میبینین خیلی به صرفه هستش در مقابل شبکه‌های دیگه مثل اتریوم یا همون ERC20 که $6 باید کارمزد پرداخت بکنین، TRC20 که در حال حاضر برای صرافی $1 هست ولی از طریق کیف پول بخواید انتقال بدین کارمزدش خیلی بیشتره. شبکه پالیگون که $1 هست، سولونا هم $1 پرداخت میکنین، ولی داخل کیف پول شخصی خودتون اگر ارز سولونا، ارز پالیگون یا حتی ارز تون کوین رو شما داشته باشین، میتونین ارز تتر خودتون رو با کمترین کارمزد ممکن در حد چند سنت انتقال بدین. نگاهتون به کارمزدی که صرافی ازتون کسب میکنه نباشه. پس با این اوصاف بهتون پیشنهاد اکید میکنم که برای انتقال ارزهای دیجیتال خودتون اگر از شبکه بایننس اسمارت چین پشتیبانی میشه، حتما اون رو برای انتقال دارایی‌های خودتون استفاده بکنید. نکته دیگه ای که اکثر شماها ازش غافل هستین و خبر نداری اینه که اگر شماها ارزهای دیجیتال خودتون رو بین اکانت های خودتون توی یه صرافی انتقال بدین، عملا کارمزد انتقال شماها 0 هستش. فرقی هم نمیکنه که ارز دیجیتالتون چیه، میخواد تتر باشه، بیت کوین باشه، اتریوم باشه یا هر ارز دیجیتال دیگه ای که توی اون صرافی پشتیبانی میشه. حالا دلایل مختلفی هم برای این موضوع وجود داره. ممکنه که شما یه اکانت جدید داخل صرافی ایجاد کرده باشین برای اینکه بتونین از شرایط ویژه و بونوس هایی که توی اون صرافی هست استفاده بکنین. حالا به هر دلیلی ممکنه که توی اکانت قبلی خودتون از این امکان استفاده نکرده باشین، یا مثلا دلیل دیگه ای که برای این موضوع وجود داره اینه که کارمزد تراکنش های شما، کارمزد تریت هایی که داخل صرافی انجام میدین کمترین میزان ممکن بشه. چون اگر شما با یه لینک جدید ثبت نام بکنین توی صرافی که اسپانسر باشه، خیلی راحت میتونین کارمزد تراکنش ها و کارمزد تریت های خودتون رو توی صرافی کاهش بدید. برای اینکه از این امکان ویژه هم استفاده داشته باشین، کافیه که ثبت نام خودتون رو داخل صرافی مجددا انجام بدین، بعد از اون وارد اکانت قبلی خودتون توی صرافی بشین، روی اون ارز دیجیتالی که میخواین انتقالش بدین وارد بشین، گزینه ویدرا رو کلیک بکنین، این بار به جای گزینه آنچین گزینه دوم که اینترنال هستش رو بزنید. تقریبا توی تمام صرافی‌ها مثل البنک، صرافی توبیت این امکان ویژه پشتیبانی میشه. زمانی که روی دکمه اینترنال میزنید در واقع شما دارید داراییتون رو بین اکانت‌های مختلف اون صرافی انتقال میدید. حالا برای انتقال این دارایی چند تا راهکار مختلف رو صرافی در نظر گرفته. یه حالتش اینه که شما UID اکانت خودتون رو از اکانت جدید بردارید و توی اکانت قبلی خودتون اون رو پیستش کنید. امکان دیگه ای که اینجا وجود داره اینه که شما میتونید با استفاده از ایمیل خودتون هم این انتقال رو انجام بدین. فقط کافیه که ایمیلی که باهاش اکانت جدید خودتون رو توی صرافی ساختین توی این کادر پایین وارد بکنید، مبلغ تتری که میخواین انتقالش رو انجام بدین توی قسمت ویدرا اماونت وارد بکنید و در نهایت دکمه سابمیت رو بزنید. کدی که براتون از طرف صرافی میاد رو اینجا وارد میکنید، کد گوگل اتنتیکیتور خودتون رو هم وارد میکنید. یه چند دقیقه زمان بره که موجودی شما بدون کسر هیچ کارمزدی به اکانت جدیدتون داخل صرافی انتقال پیدا بکنید. اینها مرسوم ترین راههایی هستش که شما میتونید توی حوزه ارز دیجیتال کمترین کارمزد ممکن رو پرداخت بکنید.